ماما تو این آب چی بوده ماهی؟ یه چرخ بزن. نه سر راه میرم و اینا دیگه. بابا تو کیفش. دیوانه. بالا مریم. ای ستاشو صندلی بردم که نداری؟ اب نداره از همین میتونیم استفاده کنیم. اشتباه بردم. خب بیا بابا. آتیش کوشه آتیش میدم بهت پسرم، عجله نکن. بذار من کارم انجام بدم. آب میخوری بابا؟
دارم چوبا رو میچینم که بعدش آتیشش کنم. بی بسرم بیام قهوه شو. قهوه مخصوص شماست با شیر خشک. نه نباید بری پایین. ما جنم بابا اینجا شیرش زیاده پسرم. مامان برن دم آتیش. من این چوبه بده، من این چوبه. مامان شما باید بدن. بده ما باید بدن. آتیش باشه من باید بدنم. چی؟ برای چی بیارم؟ به اونجا اون باید آتیش بره.
مامان بذارش، نه اونو نذار تو آتیش. شما باید بس دیگه. من این می‌فهم. کردی بس. بابا اصلا این چی بوده ماما سمت شما پلیس جغاله میخوام جغال ببینم پلیس جغاله بابا داره برمیداره مامان. چرا ساختی اصلا اشتباه کردم تو آتیش بابا. بشین بابا، بشین پسرم دخترم. ماما کجا سوخته این دشت مامان زغال را رفته سوخته. حالا خوب میشه این کلمه. یو این شده کجا یو اینجا اب نداره، داره خون میره بابا. بیا بشین تو بغل من. آخیش بذارش اینجا بذارش. آی سپاس گذارم. با دستی دست ببر پیش مامان دستی دست ببر دارچین و لیمون بابا. لیمون همانی آهر. آهر.
نمیشه. نه. مامان من یادم بودم. دستش بزنم این شبا یا نیستم ببین آدم داشت سر این اچشما دستش کچ آدمی چی ده آدمی دستش کچی بیا بغلش بکن منم بغل کنم؟ بغلش بکن باش شما این خورده کارهای دیگه